ارزیابی شما رو بشنویم درباره قتل مشکوک مهرجویی و همسرش. آیا این رو باید یک قتل عادی، یک جنایت عادی تلقی بکنیم یا نه اینکه موضوع پیچیده‌تره؟ خواستم بدونم نظر شما درباره 4 تا از بازیگران زنی که تن ندادن به حجاب اجباری. هیچ نظری ندارید؟ خب So are you showing your solidarity? But I ask you, no, listen to me. Because before starting this session, I ask you, don't push me into political discussion. داریوش مهرجویی یک برند مخالف جمهوری اسلامی نبود، کارگردان صاحب نام در سالهای اخیر محافظه‌کار بود.